دوستا و قومای گل سلام. یک چند روز پیش کسی در قوم از ما سوال پرسند کرده بود که چطور ما میتونی شوق خواندن را زنده کنی. دیگه ما البته جواب ازو دو سر کوشش کرده بودم که من ازو ویدیو بیدم. دیگه من ازی ویدیو که است ما یک اکسپکت دیگه خواندن را که است بیان منم که در نظر از ما اهم است. دیگه ای برای ازو دوستایی که مطلب کوشش منه که شوق خواندن را زنده کنن، یا او دوستایی که آلردی که است شوقین خواندن هستن، یا که است از خود خو بالکل یک ایتر ما بگی که سیستمی خواندن که است دیولپ کردن، کامیاب شدن که برای خود یک سیستم جور کنن. خب ما چرا که است اول گبی سیستم را که است اینجا گب شد زدم. نرمالی چرا که شما وقتی گبی سیستم را میشنوین، شما نرمالی تر شاید سوچنین که یار اگو نظامی حکومت باشه، مثلا تو در لیول اگو ملک باشی که تو اگو سیستم داشته باشی، یا کم سے کم مطلب تو یک مذهب باشی، یا فر مثال اگو ایدئولوژی باشی که تو دواره سیستم که است گب دی، مثلا یک سیاسی پارتی باشی که بخوای یک حکومت در رن کنی، یا فر مثال که است یک علاقه را یک مردم را که است تو ریپرزنت نی، یا اتلیست مطلب تو شاید اگو خونده اگو دن کمپنی باشی، یا فر مثال تو اگو سی او کمپنی باشی، یا اتلیست مطلب تو اگو کنسلتنت من اگو کمپنی باشی که تو کمپنی لیول که است گپ شده، یعنی مطلب یک ارگنایزیشن را گپ شده. لیکن حقیقت این است که تو میتونی یک اندیویژوال باشی، یک فرد باشی، لیکن تو برای خود که است سیستم که است داشته باشی. و او سیستم است تو که است ایتر که مطلب تو صرف یک سیستم داشته باشی، بلکه تو میتونی برای مختلف کارهای که است تو برای خود اندیویژوالایزد که است، یا مطلب در حساب کنو که کستمایزد که است، یا بالکل اسپیشلایزد که است، یا پرسنلایزد، هر ترمی که مختلف ترم شما میتونید استعمال کنین برای خود که است سیستم که است داشته باشین. مثلا تو میخوایم که ما یار هیلدی لایف استایل که است داشته باشم و یک حسی که است واک است، تو میتونی برای خود یک دانه سیستمی واک که است تو که است برای خود داشته باشی. بس چرا که موضوع از مو خواندو است، بس امروز خاطر تو میتونی برای خود که است یک دانه سیستمی خواندو هم که است بیل کن. بیل ما مطلب یک چند دانه مثال که است از عامیانه زندگی دیم تا که برای دوستا کم کلیر شنه که وقتی که مطلب مو گبی سیستم را میزنی، چرا ما مطلب اول گبی سیستم میزنم چیز اهمیت داره و وای واقعی مطلب در لیول اندیویژوال لیول که ما مثلا که است مو گوی سیستمی که میزنی آیا مو که است میس یوز خونمونی، یا فر مثال که است مو چرا که نرمال مو تر که مازی پیش گفتم سیستم مو نرمالی برای اجتماعی گروپ مونی، برای اگو ملک باشه، برای اگو قوم باشه، سیاسی پارتی باشه، اگو کمپنی باشه، لیکن وقتی که مو در فردی لیول مای آیا مطلب می کم تر misplaced usage زینی است. خب بل ما مطلب یک از عامیانه مثالا که است دیم باوی از ما که است خدا بیامرز که است نه اسکول رفتد نه کالج رفتد، مطلب خواندو میتونست لیکن بسیار د سختی مطلب میخواند خبر و غیره میخواند، بیسیکلی هم هیدلاینز که است تمامی دیتیلش که است کافی زیاد میخواند. چرا که اسکول نرفتد، کالج نرفتد، دیگه پراپر ترینینگ نداشت که است. به هر حال لیکن او که است برای ازی که فیملی خور که است رن کنه، دیگه او که است چیکار کردم گفت ما که است برای ورک خو یا برای جو کار که است او برای خود یک سیستم جور که است جور کرده. مطلب تر که د زبان خو چې کوتر مثلا قد ما قسم کرد نگفت مثلا ما که صبح گاه بال مش مطلب معتبال د خواب دیو که است گاه بال شد نمازی صبح رمضان که نماز که میخواند گارک شیخ ور که است گرفته برو بدمشت. باز میگفت ما تا مطلب دیگه مردم از خواب بیدار میشم، ما چند دنه سواری که است بردم و سواری که است نرمالی صبح گاه مطلب دور دور جای که است مردم که است مور بزو برای خود خاص کستمرزم که است باز اوقات بیس که است جور کرده. دیگه اون گفت ما که است باید از سوپ پیش که است ما مثلا پیسه پترول که است برابر کن، مثلا تا چشتر که است ما که است خرج خانه برابر کن، از چشت باید که ما کار مثلا برای دیگه اکسپکت که است تو مثلا نو که است یک آدمی که نه اسکول رفتد نه کالج رفتد برای کار که است یک سیستم بیلد کرد. مطلب سیستم اینجا چیز است که خبر بود که ما صبح که ملازم بالم شم تا مثلا نفتا و برو بدم شتا مردم از خواب بیدار شم ما باید یک ایسی خرچی رکشه خور بدر کنم بزینی سی تا چشت که ما کار باید ایسی خرچی خانه خور بکست برو بدر کنم دیگه ایش که است ما دیگه ایسی که است تو برای خود یک سیستم که است جور کرد. همین که است مثلا مادرم که است
نه اسکول رفتد نه کالج رفتد نه چیزا داشتن مثلا برای خانه خود کست ران کدوی خو مثلا برای سودای خانه کست مثلا یک سیستم کست برای خود بیل کرد که خو یار ما کست مثلا منی چند روز کست اینی سبزی کست چند روز اینی خاص کست مثلا دالا کست مثلا کست چرک مثلا پروتین والا ویجیتیبل والا بیس پروتین خو مطلب اسکول نه خواند کالج نه خواند لیکن یاد گرفته از دیگه کست یاد گرفته مطلب تو خود بیلنس دایت کست اتوماتیک کست خود جون شده اینی سه کست باید کست گوشت باشه تو خو مثلا کستم گو دیار منی هفته که 7 روز است این قصه مطلب سبزی دی مثلا اینی کست دال دی یا فر مثال کست بینز دیز است یا اینی دیز کست مثلا گوشت دی است تو مثلا برای چیزی کست یک سیستم یا مثلا خانه خور کی صبح کست کی رن مکدم خو صبح ما چیکار کنی شش چیکار نی پیشین چیکار نی شام تیم چیکار نی تو مثلا تایم که تو جوری اونو اینی تمام زی گبار مقصد گزما گب ماز خاطر زو برای آمیانه گمیزم که مثلا یک عام آدمایی نخاننده که مثلا د پیشنه جنریشن بودن که خاص چیزا نداشتم نه بریزی که مطلب دی تو دی لایف خود کسته که رن کنن مطلب فیملی خود افیشینتلی که رن کنن بازو کسته بریز خود یک سیستم داره خب دیگه تو مثلا مقصد از این مثال از خاطر زی بود نه که مطلبی خالی ایکا وابی از ما باشه ایکا وابی تمام مثلا تمام مادرها پدرها که است تقریبا امزیالک که از خود یک سیستم داره حتی که مثلا که است استودنت هایی که در اسکول مرتو خب مطلب اسکول که است از خود یک سیستم داره نه یعنی که مثلا تو میگی یار مثلا در اسکول که موری برای ولاتای ریزه فر مثال میگه یار ما امروز کسته چند پیریود داره هر پیریود مو کسته مثلا چقدر منیتس است و چقدر دقولی از این چقدر بریک باشه و دمانی این هفته کسته فر مثال امروز کسته اول نه چیزا کسته مثلا مو چقدر پارتی ازی سبجکت خود کسته مو کور کدنی است کی اگزام شدنی است چطور ایوالویت منی یعنی تمام ازی که مثلا پروسسر که مثلا استابلیش شده منی یک اسکول سیستم که است منی اسکول که است یعنی تو یک سیستم که است گفته میتونه خب فایده زی چرا مثلا ما که است امفسیس ما گوی ما خواستم زیرم که چطور شو خاندور زندانی و ما که است دوباره گب سیستم میزنم چرا مطلب ما که است در گب سیستم میزنم خوبی سیستمی ترسته که تو که است میتونه سیستم خور که است افیشینت جور کنی اوور تایم تو مطلب میتونه بگی وقتی که تو سیستم داشتی تو میتونه بفهمی که یار می سیستمی که ما بیلد کردم می سیستم از ما که است درو مر مطلب که است مازی ماکسیمم فایده بال میتونم یا فر مثال کدام جای خامیاش است از تمام خوبی چیز است که وقتی یگو چیز رو تو در عنوان سیستم که تو سوچ منی تو سیستم رو میتونی تویکینگ کنی مثلا تو میتونی سیستم رو منیش چینجز بیاری مثلا که است کمی بعض کمی کنی زیادی کنی خلاصه که است عملی تایم شکسته چیزا کنی برای ریسورسز شکسته خلاصه مختلف اکسپکت سیستم رو کسته اوور تایم تو خود ریالایز منی که هر کدام ایسی ازی کسته ماگری تر کنی میتر بهتری کسته منی شورده میتونی وقتی که تو سیستم والا سوچ منی وقتی که تو منی سیستم خو بهتری ورده یعنی مثلا تو کسته منی ذات خو منی شخصیت خو منی پرسنالیتی کسته تو کسته بهتر ورده میتونی امزو خاطر وقتی که تو چای که استودنت هستی یا فرم سال کسته تو یا टीचर असते या حتی که تو مطلب پروفشنل آدم استه مثلا تو یک اکسپریانس ریسرچر استه تمامی وقتی که تو برای هر کار که منی چای که مطلب میتونه ریدینگ باشه مثلا چه کی تاپیک از مو ریدینگ اما گبی ریدینگ رنج کنچ کسته گپ میزنم و حتی اگر تو میخوای خوب رایتر جور شنی برای رایتینگ خو کسته تو میتونی یک دونه سیستم کسته جور کنی یا اگر فرم سال تو میخوای آرتیست جور شنی تو برای دراینگ خو میتونی کسته خوب سیستم جور کنی حتی اگر تو میخوای خوب ساینتیست جور شنی تو برای که مثلا تو کسته کی ریسرچ دیگر کسته بخانی خود تو چطور اکسپریمنت رو دیزاین کنی خود تو دیتا چطور کلکت کنی کی بشنی پیپر خو لکای کنی د کجا کی پبلش کنی تو بریزینگ کسته میتونی برای خود کسته سیستم کسته برای کسته جور کنی مطلب تو فرق نمونه که ریزه کټی زنی مردی د کدام لیول است د کجا است تو میتونی کسته برای ذات کسته برای هر اکسپیکت لایف کسته تو سیستم جور کنی خب در نظر ما کافی شد برای سیستم که است ما که است کم گپ زدم اینالی موری که است طرفی ریدینگ که است او اکسپکت ریدینگ را که است خب چرا ما که است اول میخواستم که است یک دیمنه رایتینگ که است دیمنه چیزا جور کنم او است که فرم مثال پیشنهاد ما گفت میار تو چطور میتونی شوق کتاب رو زندگی کنی و ما مطلب د عنوان مثال دادم که یار تو میشه کتاب رو باید قدس خود که است کیری کنی تو میشه باید که است کتاب قدس تو باشه صبح شاو
چیزا که است تو میخوانی نمیخوانی دل تو میخوای نمیخوای یک کتاب قد دست گرفتو خو مطب بلیز انسان قص بوج نی نه بس میشه که تو د استایت بود بز گو تیم تو که است واس کده که است تور خانده میتن ای خو صرف بریزی است که تو ام بلاکیج را که است پس کنی مثلا تو میگار ما قص دیر نخوندم شوق کتاب ندارم تور مثلا که است خود فورس منی بریزی که است تو میخوانی و یک دفعه که تو خواندی مطلب کامیابی که است انکریج منطوره انسان را که است فرض مثال اگر تو یک دو صفحه خواندی دل تو خوش میشه تو مزید میخوانی دیگه میخوانی مزید میخوانی دیگه مزو خاطر که است ما هم گفتم که تو میشه که است سجشنز مود که کتاب میشه خود کیری کنی مطلب پیشنه ویدیو ما درو که است ریپیت کنم دیگه نال ما دزی چیزا که است ما دومنه حسیش که است میخواستم بگم که او که است در نظر ما بسیار امپورتنت خب شما مثلا طور پر که است ولی زینتی عمل کردین هر جای که است میشه قد خود کتاب کیرین دغم مردم نمیشن شرم نمخرین که هر مره گو که است خمرانه گو که است مرخنده نمیشه که تو قد خود کتاب گرفت یک روز دو روز مردم از بعد آموختم شم مطلب تو یک کامن چیزا که است برای تو جورم شه و خودم که است قد چه آموختم شی خب موری دیونه پارتش که است که مطلب اصل موضوع از این ویدیو بود ای بود که مثلا که است بعض مردم مثلا ما تازه که امریکا ما دادم تازه که یونیورسیتی رفته دم اینجا که است بعضی از دوستا که است ما بندار که مونی مطلب تو جنرال که است منی دیسکشن میمات که یار اینج که است خو خام مثلا مسائل قومی ما تو میگه مثلا که است خو مو پاکستانی یا فر مثال معاذره است د دینوان مثال زمان چر که مو دینوانی پاکستانی ما دی خود نه معذره ما دی خو مو چیزا که است هی موضوع دیسکشن میشه فر مثال دیگه طرف که مو تب کنورسیشن نی عرب است یا فر مثال از عربی ملک آماده بس مطلب که است دینوانی مثال میدم که مطلب پارتی کنورسیشن که است استودنت ها کنه چیزا از نام گفت یار اینج که است یک جویش چیزا که است مردمایی که یهودی است در اینج که است اونا چرا استودنت هایش که است دیگه استودنت ها که است که زور است یک ریزن چیز است که اونا که برای استودنت ها که سمر کمپ که میگیرم مثلا که است بس خاص طور پر اولادای ریزر که است که اونا که برای خود سمر کمپ یک پارتی سمر کمپ از نه است که اونا یاد میده که شما که است چطور تیز بخوانید مثلا کتاب را که است اسکیم کن مثلا که است یعنی فول تیز مطلب کتاب اسکین کنید تو د فول شورت اماونت اف تایم تو یک بلوک کتاب بخوان او زمان مثلا ما که است کامنتر وقتی که تو سوچ نکنی دوارش مثلا تو که است کم امپرس میشی لیکن ما د بنیادی تجربه از خود که است میگم که نه فاست ریدینگ که است سعی مثلا که است اسکیل است مثلا تو بیار دل شاید خوش شونه که یار من فرانسه یعنی کلو کتاب که است خواندم لیکن ما ریکمند نمونم فاست ریدینگ را که است ما که ریکمند نمو که است دیپ ریدینگ است و یعنی اصل موضوع این ویدیو هی است که مثلا تو کی کتاب را که تو میخوانی تو باید د ذهن تو باشه که تو که است درو ذهن خور چینج منی گب از منی بالکل ساینتیفیک گب است که فر مثال که د وی که مثلا د مطلب انگلیسی ترم استعمال بخشش باشه د او طریقه که مثلا دماغ انسان کی متریال را که است استور منه مثلا که است میموری که مثلا که است جور منه شما اگر کم درباره برین استرکچرش خوانده باشین شما خبرین که نیورونز که هستن فر مثال سیلی که مطلب چیزا جور منه مغز انسان را که است که جور منه اونا که است تروی کنکشنز است و کنکشن که تروی کنکشن که مثلا که است هر چقدر که کنکشن منی سیلز برین تو برین مختلف ریجنز داره دیگه ما نمیخوایم برین چیزا کن خالی ساده گپ ما میگم مثلا که است برین که سیلز جور شده سیلز برین که منی دیگه که کمیونیکیت منه میموری خمه تر جور میشه وصل تروی کنکشنز است بازار چه قصد که زیاد کنکشن داشت امو قصد که است فاست سیلز که است قدیگ دیگه کمیونیکیت نه و این کمیونیکیشن که مثلا که است دبنی تروی سیلز که مثلا کمیونیکیشن میشه و تروی نیورو ترانسمیترز میشه مثلا تروی کیمیکل که است میشه بس ما از خاطر ازی چرا مثلا یکم بیسیک چیزایش که است گفتم چرا که مثلا که است بعض اوقات د ذهن از مو که میشنن ور مثال مو که است رنگی کامپیوتر ور دماغ انسان را سوچ میگه مثلا د نوال لایبرری والا مثال ده شما میگن یار که مثلا که است برین انسان که است رنگی لایبرری ور که است فر مثال که است تو کانشس داره سب کانشس داره فر مثال که است ان کانشس که است پارتی برین داره لیکن حقیقت در است که برین انسان سیلز جوړته و سیلز که است که هر څه قصد ام پارتی سیلز که تو استعمال نه اونم نیش کنکشن میشه و کنکشنز که است تو نیورو
ترانسمیترز میشه که مثلا الکتریسیتی و کیمیکال که است میکس حساب کنو که است کی دمنیخ که است دارم بس امزو خاطر که است هر دو وقت کی مثلا که است تو کی کتاب میخوانی تو حساب کنو که تو برین خور که است تو چینج منی تو کنکشن که است منیش زیاد منی بس این کنکشن که مطلب منیش زیاد میشه یا فرض مثال تروی نیورو ترانسمیتر کیمیکال که ما درونج کی گپش زدم دایا چون باشه که فرض مثال که است تو باید که است مینتین کنی تو که است ایر باید نگاه کنی بس امزو خاطر که است برای ازی که فرض مثال که است تو چیزا کنی چرا ما یک بار میزدم چرا که اونایی که مثلا فاست ریدینگ منه اونا قصد توجه پینا منه نه اونا فرض مثال که یار مو میزنی مو که است مین پوینتاش که است میزنی چیزا منی بزو کنکشنی که است برای تو که است جور نمیشه چرا که برین انسان که است یعنی مطلب شما خود چون بگیم بغیر از اینکه تو برین ساینتیست باشی بغیر از اینکه تو کبی گو ساینتیست گوش کنی تو فرض مثال که است برین توش کده یک از خود یک خاص توجه داره فرض مثال تو کی تازه کی کتاب میخوانی تو الرت هستی بس فرض مثال یک اور بعد یک گنټه بعد یا فرض مثال یک چند پیج بعد تو که است کم دل میشه ذهن تو تیت میشه میخوای گو چیز دیگه کنی روح تو دیگه طرف که است میشه مطلب اتنشن خود تو که است کانسنتریشن خود تو که است فول بلیک چیز گرفتن میتونی و خاص طور پر اگر تو بلیک او تاپیک مایی که تو فامیلیار نیست یا کم برای تو تف تاپیک است یا نو تاپیک است برین تو که است اونچه که است استرگل امزو خاطر که است ما فاست ریدینگ را که است چیزا نمونم چرا که برین تو که است اگر تو وقت فاست ریدینگ منی او تاپیکایی که نوات یا تاپیکایی که سخت است یا چیزایی که کم برای تو که است مشکل است اونا که است چیکار نه که برین تو نار اسکیپ من بزمزو خاطر تو که است زیاتر او چیزا که است د ذهن تو ممنه یا که فرم سال تو کلو یوز کده کلو فامیلیار است یا فرم سال که است کلو ایزی برای برین تو برین امزو خاطر او چیزای برای برین انسان ایزی مشنه که فرم سال تو قچ فامیلیار است بزمزو خاطر برای ازی که تو واقعی نو کنکشن جوړ کنی و کنکشن که است لانگ لاستینگ کنکشن باشه تو که است باید سلو ریدینگ کنی باید د جای سلو ریدینگ ما که است چیزا که است دیپ ریدینگ است دیگه دیپ ریدینگ که است چطور میشه کی تو که است باید که است بشنی وقتی که فرض مثال یکو نو تاپیک که ما یا فرض مثال یکو نو موضوع ما مثلا ما د کتاب میخوان خو ما یکو نو موضوع ما کتاب که است مطلب یک بیسیک انفارمیشن دربارش دادم مثلا که است کم زیاد دیتیل نداده یا بس ما میتونم بور کنتینیو کنم کتاب را یا فرض مثال ما بگم یار تو خی کتاب مطلب یک ټچ کت مطلب زیاد چیزا نکت لیکن این موضوع اینترستینگ است و واقعی مثلا کارآمد است ما کتاب را بنم ما پشت میگشتم تو نو یار شاید ما د بلیم زو موضوع که است ټوټلی نو بوک که است ما پیدا کنم بعض اوقات تو بوک بله بوک که است پیدا میتونی بعض اوقات ما بله اینترنت مون بله چیزا که است سرچ کنم فول نو آرتیکلا که است د بلیم زو موضوع پیدا یعنی ما کتاب خواندز بله تروی کتاب که است مور نو آرتیکلز پیدا نوز بله کتاب ما دیگه کتاب که است پیدا دیگه چیکارم که متام گم یار اینی موضوع که است ما که است باید که است دیپلی که است ما بفهم د نظر ما اینی اکسپکتر که است برایشم که است چیزا منم تو خینی فرم سال یک است تعلق شی قدنوزو سیستم در مثلا ما وقتی که گبی ریدینگ نگفتم که مطلب تو یک سیستم که است بیلد منی برای ریدینگ است اینجا که است مقصد از منی که ما مطلب چندن کتاب خواندم برای ازی که مثلا ما که است شوق خور که است نگاه کنم ما که است کتاب کلکتم کتاب مختلف موضوع کلکتم چرا که وجهش از خاطر ازی است چرا که ما خبر نیم که چیتی مود از ما کدام چیز است و ما یک ایسته است یک دیگه ایسته است که باید کتاب که تو میخوان تو باید رو انجوای کنی اگر تو انجوای نی بازو که است برین تو که است اور که است نگاه مونه مطلب میموری تو که است زیادتر مونه و توش شوق چیزیت میشه باز اگر موضوع بود که و دویمنه حصه دیپ ریدینگ تر است که فرم سال ما ریدینگ سیستم رو در اوگابشیم مطلب ما در او سیستم از خود در اوگابشیم ما که است پریفرنم دیپ ریدینگ ما مثلا اگر گو موضوع ما مترکی گفتم کتاب بنم مورم درباره آرتیکل که است میخوانم تا که موضوع برای ما کم کلیر شنه تا که ما پیکچر برای واضح شنه ما تاوت امر که است مزید آرتیکل میخوان دیگه کتاب تو اونم دیگه کتاب تو اونم ویدیو که است تو اونم آدیو که است برایش که است کوشش پیدا کنم مطلب ما از پشتی کتاب نیم که چندن کتاب ما از پشت موضوع هستم از پشت دویم इससे पार्ट डीप रीडिंग است که مطلب تو بشنی ریفلکت کنی تو بشنی دوباره سوچ کنی فرض مثال ما که کتاب میخوام میگو آتر که فرض مثال گو گپ میزنه باز ما میگم یار می چی قصه است
مثلا چرکی واترم خورنگیز ما اور انسان است نه مثلا ٹھیک مثلا کست و کتاب که لگه که خو معلوم دار از ما که زیاد درباره از موضوع خبره که مو قص دیپ اندرستندینگ داره نه قص دیپ نالج داره که کتاب دربارهش لیکای کده دیگه معلوم دار اتر از ما که زور است د منی درباره از موضوع کسته لیکن ما میشنم سوچنم که آیا مثلا کسته ما میتونم یگو نو پرسپکتیو بدم آیا مثلا کسته می آتر که فرم سال می اپروچ کده د دیگه زبان کسته یعنی ما تب میخوایم از خود خو انترپریتیشن از خود و آیا مثلا اگر آتر این معلومات ری یو واقعا انتر که انترپریت کده آیا ما میتونم یک آلترناتیو انترپریت داشته باشم انترپریتیشن داشته باشم آیا ما میتونم بهتر انترپریتیشن داشته باشم اینی بسیار زیاد اهم است دیگه نال فرم سال ما قد می ویدیو که درو جورون اگر شما قضا وسیله داشتن که تایید آماده باشین گوش کرده باشین چرا که آلردی ما کسی در ولی چیزی کلاق درو تو اونم آلردی 20 منیت شده اگر شما قضا وسیله داشته باشین که توالی گوش کرده باشین به شما شته سوچ میتونه تیار یک می آدم شتن درو کس یک منیزی ویدیو درو گپ میزنه مطلب یک موضوع پیش نه درباره سیستم گپ میزنه درباره دیپ ریدینگ کس گپ میزنه آیا ما که میتونم بهتر ایده داشته باشم لازمی نیست که فرم سال کسته ما میگم که ما گفت شما از ایتیز بگیرین شما بیشتر سوچ کنین که یار می آدم گپ میزنه ما میتونم موزیک ده شاید بهتر گو گپ بدر کنم بهتر ایده داشته باشم بهتر انترپریتیشن داشته باشم دیگه اینی که تو درباره ازی میشنی سوچ منی تو درباره ازی ریفلکت منی تو کوشش منی که ازو کده بهتر کسته اینیم کسته او پارت دیپ ریدینگ است اینی کسته تو میتونی برین تو کسته فول نو سیلز پیدا کنه نو کنکشن کسته پیدا کنه چرا که تو درو یوز منی دیگه درو تو کسته درو استعمال منی دیگه مزو خاطر هر وقت که فرم سال تو کتاب که تو میخوانی تو د ذهن تو باشه که تو درو برین خور تو درو چینج منی تو درو یک نو شخص جور میشی تو بالکل یک نو فرد کسته جور میشی خب دیگه کسته پارتی سیستم ریدینگ کسته دیگه بعضی چیزا کسته نال فرم سال مختلف آدمای دیگه ما مثلا از خود کی طریقه درم ما کسته انتر فرم سال کسته چیزا درم یعنی شما وش ما د فارسی اردو د ازرگی د انگلیش د مختلف زبانا کسته ما تر لیکایم ما کسته از خود یک ریزه کسته چیزا درم نامش چیز است اینار کسته فرم مثال برای نوت تیکینگ کسته ریزه ورقه کسته ملام شه ما کسته میشه کوشش میگو نو ایدیا ما دی گو نو چیزا ما خلاصیش کسته بیش لکای کو تات پروسس کسته بیش لکای لکاین سمریش لکاین آی ما میتونم ذکر ده بهتر ایدیا داشته باشم انترپریتیشن از ما کسته چیز میتونه باشه خب دیگه کسته چیز دربارهش کسته گفته باشه بازی تر توخ تو میتونه توتالی یک نو کنکشن کسته جور کنی مثلا اینی کسته چرا مثلا ما کسته اینجا امفیسیس مونم خب باری که سی دیگه کسته درباره سیستمی ریدینگ کسته مثلا ما درو سیستم از خود انترودیوس کنم شما میتونید از خود نو سیستم جور کنیم ولی ما صرف درباره فهم درباره از اینکه تو چطور میخوانی ما درو سیستم چی میزنم شما درباره تایمینگ شم میتونم بگین یار که است خب مارسوب که بال شدم کسته ما کسته میخوانم یا فرم مثال مارشاو پیش از بستر کسته ما کسته میخوانم یا فرم مثال ما کسته میخوایم اینی تایپ کتابار کسته بخوانم خب مو از تاپیک کسته برو بدر میشه فیلال کسته ما صرف میخوایم کسته درباره امزی موضوع فوکس کنم چرا که ویدیو کسته دراز میشه ما خبرم بخشش باشه شما حوصلهش میشه سر بره از گوش کدویزی خود چرا مطلب فهم کسته بسیار امپورتنت است چرا فر مثال کسته دیپ ریدینگ امپورتنت است از خاطر از این مثلا که دایچم باشه وقتی که مطلب کسته شما که کتاب میخوانین شما کسته قد یک فرد گفتگو منین دیگه همونطور که فرم مثال کسته شما شاید شنیده باشین گبی کلیشه است البته اما مطلب او شخصیت یک انسان را گر تو میخوای بفهمی تو توخ کنی که مثلا گرد برد از چی رنگ آدم هست مطلب تو چی رنگ آدم کسته خود سراوندینگش است نه مثلا نو آدمایی که چی کسته او تابال میشه خود حاضری د فارسی کسته از گا مثال میگفت پیش دیگ ششتی سیاه میشی پیش ما ششتی ما جور میشه همینطور اگه چیزا کسته مثال او مطلب یک مثال است لیکن حقیقت هم است مطلب یک اکسپریانس است که مطلب اکراس کلچر انسان مختلف سوسایتی انسان مختلف معاشره انسانی تمامی تقریبا بلیم که است اگریمونه مطلب حساب که یک اجتماعی انسانی است هم قدیمی ترین معاشره های انسانی رو بگر هم جدید کسی در دور از مور بگر
مختلف کلچر داره بیگر، در مختلف جغرافی رکسته بیگر، مختلف مردمار کسته تو بیگر تامیش کسته تقریبا یعنی بلیمزی گپ کسته چه زمانه یعنی مطلب هر تو هر رنگ انسان باشی در هر جای باشی در هر استیج لایف که تو باشی مثلا کسته ای برای انسان کسته همیشه کسته صدق منه. پس دیگه وقتی که تو مثلا کتاب که تو میگیری بخانی مثلا ما گبی دیپ ریدینگ را کسته گپ میزنم خودی درسته که تو باید در بفهمی که کتابی که تو میخوانی تو شخصیت تو بدلی امزو خاطر تو باید سلکشنی کتاب تو کسته خوب شم کسته باشه مثلا تو کسته اول باید انجوای کنی کمپانی چیزر کسته کتابی که تو میخوانی تو باید انجوای کنی امزو خاطر تو باید کسته بیگشته پیشنک ویدیو هم کسته ما گفتم مثلا تو لایبرری برو بوک چیزا کسته برو اینترنت کسته تو سرچ کن مطلب تو باید کتاب کلکت کنی چای تو میخوانی نمیخوانی تو باید کلکشن کسته داشته باشی از خاطر از وسته که تو وقتی که تو میگشتی از پشت کلکشن میگشتی فهرستایش تو منی یک دو صفحه کسته تو ورق میزنی تا که تو متریال پیدا کنی که تو چیزا میگره دیگه موضوع خاطر کسته او بس چرا چیزا کسته ما در ریکمندم چرا که مثلا کتابایی که تو میخوانی او کسته بله شخصیت و سر اندازمه د تایپ کتابی که تو میخوانی او بسیار کسته اما تر که اندوالای که تو جمعونی افرادی که تو قشتوال میشی او شخصیت دستور جور منه اونو متر کسته تایپ کتابی که میخوانی او هم کسته شخصیت جور نه چرا که کتاب کسته خالی چند صفحه نیست او بلکه سوچ یک انسانی دیگه است او کسته حساب کنو که چیز بگم دیگه مطلب کسته شیره یا فر مثال مجموعه یا فر مثال کسته تجربات یک انسان است مجموعه علمای یک انسان است یک کتاب که تو میخوانی شاید یک انسان 30-40 سال لگی دفعه که فر مثال او خوانده باشه و وش کرده باشه و تجربه کرده باشه و اکسپریانس کرده باشه و تمام زور کسته صرف من کتاب چیز کسته تو میتونی او کتاب رو کسته بیشتر کسته دمنه 2 روز 3 روز 5 روز یک هفته بخوانی یا فر مثال بر یک ماه بخوانی 40 سال 50 سال لایف یک انسان رکسته تو دمنی یک هفته منی یک ماه فر مثال منی یک چند ماه یا فر مثال منی چند روز و حتی بعض اوقات که مثلا انسان دیپ مثلا کسته گو کتابی که واقعی شیرین است واقعی خواندنی است تو میتونی من یک روز بخوانی یعنی چند گنته کسته بخوانی اگر کتاب سایز کسته کم ریز است خب به هر حال دیگه امزو خاطر کسته بسیار امپورتنت است که فر مثال کسته تو منی سیستم ریدینگ خیرم بگر که فر مثال ما کسته زیاد میگشتم ما کسته و از تمام امپورتنت چیز کلاسیکس است دیگه ریکامندیشن است که فر مثال اگر شما یک وابستن ما خو ریکامند که مطلب شما اولتای خور کلاسیکس رو ضرور بدین مازی پیشم منی ویدیو گفتم بازم کسته ریپیتم که فر مثال اگر تو فارسی است کلاسیکس فارسی رو کسته اردو است کلاسیکس اردو انگلیش کلاسیکس انگلیش کسته مثلا دیگه از خاطر زو کسته که او اگر کلاسیک جوش دو کتابایی که کلاسیک جوش ده منی هر زبان منی هر کلچر کی جوش ده وس خود خو ریزن در وس خود یک استاندارد یک کوالیتی رو شومنه کوالیتی تات سر کسته شومنه کوالیتی لنگویج رو کسته ده منی شومنه و هیچ چیزا کسته تمام پارتی شخصیت دولتم جور میشه و خود انسانم کسته باید کسته تو کلاسیک سر کسته بیسیکس کسته کم خوانده باشه اگر تو فر مثال ده ینگر ورژن تو خوانده باشه فر مثال کسته ما بعضی کتابا رو کسته کلاسیک سوتیم خوانده که فر مثال تو 18 ساله بودی یا ارلی 20 خو بودی نال کسته مو کم میچور شده تو باید کسته که تو دوباره میخوانی او تو دوباره که تو میخوانی تو بالکل خود نو پرسپکتیو میخوانی چرا که فر مثال یک بچه که 15-16 ساله یا فر مثال 13-14 ساله است یا 12 ساله است او تجربه شم کم اکسپریانس شم کم مثلا تارت شم کسته مطابق تجربه زندگیش کسته شلوه دیگه لیکن وقتی که تو میچور میشی تو که چیزا میشی تو که دوباره موری کلاسیک رو که تو میخوانی تو خود یک نو نگاه میخوانی خود یک نو چیزا میخوانی دیگه در نظر از ما کسته ویدیو کسته دراز میشه ما کسته مزید گبام کسته داشتم در نظر از ما کسته ما خود خوردم زی کسته محدود مونم دوستا اگر شما گو سوال دارین مزید کسته چرکی تاپیک کسته دیپ است و این تاپیک در نظر از ما امپورتنت است برای تمامی کسته نه دیگه خب ما یک سمریش کسته بگم اولی ترسته که شما کسته باید برای ریدینگ کسته یک سیستم داشته باشین که شما رو مجبور کنه که شما ریگولرلی کسته بشنین بخوانین دوم کسته دیپ ریدینگ کسته کوشش کنین دیگه آتر کسته نشته چرا که منی کلچرز مو یک چیز است ما گپ خور پیٹ بخشش باشه منی کلچرز مو یک چیز است میگه یاری گپ کتابیه
یعنی فرض مثال اگر گو چیز دمنی کتاب لکایی بود بس تو بس ایز ایت ایز رو قبول کنو دیگه بزمو ترکسته تور کسته دوبارهش نبیش سوچ کنو که یار می واقعی گبی هم عطر کی لکایی کده می کسته می گبی کتابی کی لکایش ده یار می واقعی میتونه یک صحیح باشم یا نه باشه فرض مثال میرمو میتونه بهتر ورژنش کسته پیش کنی الटरनेटिव بهتر کسته برش پیش کنی زو خاطر که گبی کتابی را ایز ایت ایز اکسپت نکن ایز ایت ایز دایجست نکن بیشتر دوارش غور کن فکر کن شاید موضوع که بهتر بیشتر رفلکت کن دوارش کسته شاید تو کسته مزو خاطر ما کسته دیپ ریدینگ کسته دوارشی چیزا کدوم ما سیم چیز کسته انتخاب کتاب کوالیتیش کسته چرا که منی استاتستیکس ما چیزا داریم گاربیج این گاربیج اوت دیگه مزو خاطر اگر تو فرض مثال کتاب تو به شکل خوانده باشی لیکن اگر فالتو چیزا بخوانی خود تو او سه شخصیت تو جور میشه تو مطابق گو خاص امپروومنت کنم ما نمیگم که به فایده نیه حتی که کچر کتابام تو لنگویج تو سه میشه گرامر تو سه میشه وکابولری تو سه میشه یک بلوک چیزای دیگه هم که تو پیک منی شاید نالج تم که زمانی که چیزاش نه لیکن او قص که مثلا تو تایم تو یا ورد یا فرض مثال سه شخصیت او تر که تو باید اینفلوئنس شی تر چیز کسته جوړم لیکن اگر تو کلاسیک سره میخوانی تو واقعی بهترین سلیکشن بهترین آترار کسته چیزیش مونی دیگه مزو خاطر امید تر مطلب شخصیت تر کوالیتی شخصیت ترم تن کوالیتی زیبان تر کوالیتی لنگویج ترم کوالیتی تارتس ترم کسته چیزام مزو خاطر کسته بله کوالیتی کتابام کسته بسیار باید کسی فوکس کنه چای که شما خودون چی میخوانین چای که شما برای اولاد خونه چای که تو تیچری میخوای برای استودنت ها ریکمند کنی برای چیز کنی کوالیتی متریال کسی بسیار زیاد امپورتنت است و دزی دور از مو بالکل آسان است یعنی شما بشنه که بوک ریکمندیشن خوار جای است و اگر شما گو پسندیده شخصیت دارین یا فرض مثال شما گو کس ریسپکت ونین انتلکت شده یا چیزی شد کس بوک ریکمندیشن بخواین بگین یار تو کدام کتابا کسته ترو اینفلوئنس کده کدام کتابا کسته از مردم بخواین بوک ریکمندیشن بخواین آنلاین شما گلوک پیدا میتین ریکمندیشن ار توکن سرچ کن توکن دیگه کسته کدام کتابا کسته ریکمند و آدمایی که فیزیکالی شما اکسس دارین داشی یا دیجیتالی اکسس دارین پرسان کن شاید کسته مطلب شما ریکمند کنه شاید یک بهترین چیزا کسته خب ویدیو دراز میشه بخشش باشه یک دفعه دیگه امید دارم که فرض مثال کس تیم شما ضایع نشده باشه و شما کس از یک چیز یاد گرفته باشین یا کم سے کم شما را یک انکریج کرده باشه که شما کس بورن طرفی خاندو کس طرفی دیپ تینکینگ کس طرفی ریفلکشن کس اگر اگه سوال داشتین در سلسله کس ضرور در صورت کامنت در صورت وایس میسیج کس بیرسنین ما کوشش کنم که در هر تیم که مطلب موقع ملاو شد مطلب در اولین فرصت کسته جواب شمار کسته بدم یک جهان تشکر